first camping trip of the year is starting. I am testing this new backpack. سفر امروز من با یک لیف کولای 12 کیلویه و فعلا 12 کیلو خیلی مناسبه با این که فصل اسکی تموم شده. برفا کاملا خیسن دارن آب میشن ولی هنوز کامل برفا از بین نرفتن. میبینیم کنار دریاچه برف هست برای چادر زدن یا نه برفاش آب شده. اینجور که به نظر میاد احتمال داره برف باشه. روی این برفا یخ‌ها را رفتن کفشای مخصوص لازم داره. معمولا کفشایی رو میتونید پیدا کنید که زیرشون به اصطلاح سپایک داره یا مثل میخ. کفشای من تا الان به نظر خودم خیلی خوب در میاد بالا در حالی که سپایک هم نداره ولی چون ضد یخ طراحی شده لیز نمیخوره روی یخ و من تونستم بیام بالا این مسیر رو. همچنانم ادامه داره. کمی دیگه یخ هست که باید ازش عبور کرد. تا 3 دقیقه پیش هوا آفتابی بود در حدی که محسوس کردم با این گرممه و هم که لباس رو عوض کردیم هوا شد ابری، کاملا ابری و سرد و بادی. هم توی مناطق تایگا، ویژگی مناطق تایگا. به محض اینکه خورشید پشت ابرا میره هوا کاملا شروع میکنه دما کاملا به تغییر کردن. در واقع هوا گرم نیست، فقط آفتابه که گرمه، هوا سرده. همچنان توی نروژ یه مؤسسه‌ای وجود داره به اسم DNT مؤسسه‌ایه که خیلی کارهای زیادی برای طبیعت گردی میکنه. سازمانه. یه عالمه آدم پر DNT والنترلی کار میکنن و راه ها رو اینجور که میبینین مارک میکنن برای کسایی که میخوان بیان تور و دقیقا نمیدونن برای که گم نشن تو جنگل. وقتی خط قرمز میبینید معنیش اینه که اینجا میتونید اسکی کنید. وقتی خط آبی میبینید معنیش اینه که اینجا برای راه رفتن مسیر مناسبیه. وقتی هم دوتاشه یعنی هر دوتاش امکان پذیره. اینجا همینجور که میبینید احتیاج به تعمیرات داره. چوبایی که برای بچه گذاشتن رفته زیر آب و خیلی راحت نمیشه عبور کرد ولی اینا رو حالا تو تابستون درست میشه یا درست میکنن. قسمت باحالش این قسمت هاییه که دقیقا تو یه جا آب برف و اینکه من خیلی خوشحالم کفشایی رو پوشیدم که بوتن، یعنی تا یه 15 سانتی کاملا ضد آبن. برای اینکه اینجا دقیقا نمیدونی چقدر میری تو آب وقتی که پاتو میذاری. من الان یکم فقط توی آبه ولی میتونه عمیق‌تر از این باشه. به خاطر همین برای این فصل قطعاً کفش ضد آب 15 سانتی رو من توصیه میکنم. الان اینکه یه وقتی هم آدم فکر کنه یه ذره گرمه ها ولی اینکه آدم با اعتماد میره تو هر چاله‌ای خیلی حسن بزرگیه. ما داریم به اولین دریاچه دوست داشتنی من نزدیک میشیم. روش برفه. Wow. Yes. Oh my god. Someone is even doing the Camping. Yeah. Yeah. Oh, of course.
اینجا شیب داره. صدای پرنده ها، صدای بهار. Maria, what are you trying to do? We're trying to get down alive to this ice path. It's just too icy. Also with a smile on our faces. اینجا خیلی یخ زده است، طوری که کفشای من اصلا روش وای نمیسته. ما فکر کردیم اینو یوگاماتو بذاریم و سعی کنیم لیز بخوریم و لبخند زنان خودمون رسونیم به اون پایین بدون دست و پای شکسته. Oh my god, I'm sorry. Wait. I have to go live with this. It's like super brave. Good enough. من دوربین رو خاموش میکنم که تمرکز داشته باشم وقتی را میرم روی یخها به خود زمین نخورم. تا اینجا که موفقیت آمیز بود. آره من یه دریاچه دیگه به اسم دریاچه بلند آب بلند، یه دریاچه درازیه، گرد نیست مثل قبلیه که ازش عکس انداختم. اونجا میخوایم بمونیم، جای خیلی قشنگیه، منظرش خیلی قشنگه. من اونجا رو خیلی دوست دارم، قبلا هم اونجا شب موندم. بریم ببینیم که الان هوا چطوره، آیا روش یخ زده است. یه چند تا چوب با خودم آوردم که بتونیم آتیش درست کنیم و سعی می‌کنیم گرم شیم دیگه، چون امشب قراره که دما منفی شه و خیلی راحت نیست که تو سرما آدم بشینه یا بخوابه. اونجوری که من میبینم هر جایی که پا میذارم کاملا زمین خیسه و این باعث میشه که خیلی راحت نشه جا برای چادر زدن پیدا کرد، مگر اینکه اون بالاترها یکم خشک‌تر باشه. اینم دریاچه بلند و آتیش با چوبای خشک و خیس. Definitely thinner is better. Yeah, doesn't break the sausage. Much better. Yeah, so now made a بیم سیخ درست کردم. یه ذره می‌ذاریم توی آتیش ضد عفونی بشه قشنگ. همیشه موقعی که میرین تو کوهستان مطمئناً یه دونه چاقو همراهتون هست یا میدونید که حتما باید باشه. یه چاقوی درست حسابیه که کوهستان دشت و دمن خیلی به کار میاد.
Nice. Like the bread warm. You are pro. Pølse med brød. På norsk. På زبان نروژی. سوسیس با نون. نمیگن نون و سوسیس، هم میگن سوسیس با نون. Nice. Sausage is actually good. This is good. زندگی باید ساده باشه. با یه نوع آتیش آدم عاشق میشه. شب بخیر. شب وقت خوابه. امیدواریم که خیلی سردمون نشه، بتونیم خوب بخوابیم. دیشب خیلی سرد بود. نمیدونم چقدر، ولی فکر میکنم تا منهای 4-5 درجه سرد بود و قشنگ در مرز بود. هیچ کدوم از ما نتونستیم بخوابیم. Smells good. کم کم جمع کنیم که میخوایم برگردیم بریم. یه نگاه دیگه به دور و بر بندازیم. صبح So time to go? Yeah, stop.